زیر را ایر تا زبر با تاب ایر تاب تاب پیش میم توم ایر تاب توم همزه زبر نون ان زال زیر را زیر ان زیر خا زبر یا خیر را دو پیش رون خير فا زبر صاد فاس بار وزير بير فاس بير سوا زبر با سوا بروا دو زبر وان سوا بروان يا زبر ياسين يا زير سي يسي روا دو بشرون يسير غين پیش لام غل با دو زبر بان غل بان فا زبر صاد فاس لام دو پیش لون فاصلون قاف زبر دال قاد حا دو زبر حن قاد حن قاف زبر دواد قاد با دو زبر بان قاد بان کاف زبر کا سین دو زبر سن کا اسن کاف زبر دال کد ها دو زبر حن کد هن یا پیشوین یوگ نون یا زیرنی یوگنی لام زبر غین لغ و دو زبر ون لغون میم زیر سین مس کاف دو پیش کن مس کن نون زبر خا نخ لام دو زبر لن نخ لن نون زبر شین نش تو دو زبر تو ان نش تو ان نون زبر فا نف سین دو زیر سین نف سین نون زبر قاف نق عین دو زبر عن نق عن یا پی سین یسرا دو زبر عن یسرا حمزة زبر با أبقى خړی زبر قا أبقى عين زبر دال عد نون دو زين من عدن عين زبر شين عش را دو زر عشر يا زبر خا يخ شين خړی زبر شا يخشى يا زبر سين يس عين خړی زبر ع يسعى يا زبر تا يت لام بو پیشلو يتلو يا زبر دال يت عين بو پیشعو يدعو تا زبر جیم تاج را یا زری تجری یا زبر ها یا دال یا زر دی یهدی همزه زبر لام ال قاف زبر تا قد القد همزه زبر میم ام هازه لام هل ام هل همزه زیر قاف اقرا الف زبر را اقرا فا زبر را فار غین زبر با غب فرغب فا زبر نون فن سوا زبر با صوب فن صب فو زبر نون ون ها زبر را حر ون حر میم زیر نون من ها الف زبر ها من ها دال دو زیر دن من ها دن میم زیر نون من عین زبر ها لام زبر لا على قاف دو زیر قن من علق همزه زبر نون عن عین زبر میم عم ان عم تا زبر تا ان عم تا میم زبر نون من همزه کړي زبر آ من آ میم زبر ما من آما نون زبر نا من آمنا میم زیر نون من خازر خی من خی لام زبر لا من خلا فا دو زر فن من خلاف همزه زبر لام ال ها زبر ها ال ها میم زبر ما الهاما همزه زبر نون ان شین زبر شا ان شا را زبر ان شارا همزه زبر نون ان قاف زبر قا ان قا دو زبر دو ان قا دو